تو این ویدیو میخوام راجع به پیک، طرز صحیح گرفتن پیک توی دست و طریقه ضربه زدن با پیک و همینطور انواع و اقسام مختلف پیک ها و اندازه اونها باهات صحبت کنم. دوست من، این لینکی که روی صفحه ظاهر میشه لینک ویدیو قبلیه که راجع به سبک پیک استایل و فینگر استایل توضیحات کاملی رو بهت دادم. لطفاً اول اون ویدیو رو ببین و بعد بیا ادامه این ویدیو رو ببین. آخر این ویدیو یه نکته خیلی خفن راجع به این که چطوری با پیک بهتر به سیما ضربه بزنی بهت میگم، پس حتما با من باش تا آخر ویدیو. خب ما باید اینو بدونیم که پیک ها از چه نوع جنسی ساخته شدن. بچه‌ها پیک ها معمولا از یه نوع پلاستیک فشرده ساخته شدن ولی انواع اقسام مختلفی دارن. مثلا این مدلی که الان می‌بینید از شرکت داداریا هستش. جنسش جوری هستش که اگر شما دستتون عرق بکنه این پیک از دست شما لیز نمیخوره. یا یک نمونه دیگه این مدل پیک ها هستش که مشاهده میکنید یه سری خزه ها روی پیک هستش که صداش هم الان میشنوید. این باعث میشه که پیک خیلی قشنگ تو دست شما چف بشه. این نوع پیک ها هم خیلی انتخابای مناسبی هستن. نکته بعدی سایز و اندازه پیک هاست. ببینید پیک ها در سایز و اندازهای مختلفی ساخته میشن. سایزهایی مثل این سایز که الان مشاهده میکنید، سایز 45 میلیمتر، همینجور که میبینید خیلی پیک نازکی هستش. این نوع پیک ها فقط برای ریتم زدن استفاده میشه. اما پیک هایی هستن با قطر بالای 1 میلیمتر مثل این پیکی که مشاهده میکنید، خیلی جنس سفت و سختی داره. این پیک ها فقط برای ملودی نوازی بیشتر ازشون استفاده میشه. اما ما پیک هایی هم داریم با اندازه استاندارد مثل این پیک که مشاهده میکنید که سایزش الان 73 میلیمتر هستش. این فرم پیک ها هم برای ملودی نوازی و هم برای زدن ریتم پیک های مناسبی هستن. خود من هم از پیک های دانلوپ سایز 73 میلیمتر استفاده میکنم. خیلی پیک های با کیفیت و مناسبی هستن. دوست عزیز، اگر تا اینجا از دیدن این ویدیو لذت بردی لطفاً کانال منو سابسکرایب کن، زنگوله کانالم حتما فعال کن تا به محض اینکه ویدیوها رو به انتشار گذاشتم نوتیفیکیشن براتون ارسال بشه. خب حالا با هم بریم تا طرز صحیح گرفتن پیک توی دست رو بهتون آموزش بدم. خب من برای اینکه بهتر بهتون آموزش بدم گیتارمو به این شکل میذارم روی پام. خب دوستان توجه داشته باشید، تمام مراحلی که انجام میدم و شما هم با من انجام بدید. من با دست راستم انجام میدم چون راست دست هستم. به این شکل ببینید ما دست راستمون رو میتونید بذارید روی بدنه گیتار یا حالا بالاتر بگیرید. به این شکل دست راست تمام انگشتا رو به داخل خم میکنید به غیر از 60 جوری که این بند اول انگشتمون بچسبه به این قسمت کف دستمون. به همین شکل دقیقاً پیک رو میذاریم روی این برآمدگی که به وجود اومده به این شکل. خیلی راحت و ساده. بعد با قسمت بند اول انگشت شستمون، یعنی دقیقاً با این قسمتی که بهش اشاره میکنم، خب دقیقاً این قسمتی که نرم‌تر هستش رو میذاریم روی پیک جوری که پیک یه همچین زاویه‌ای توی دست ما داشته باشه. یعنی دست من نباید به داخل جمع بشه، نباید خیلی به بیرون باشه، یه زاویه صاف به این شکل. یعنی جوری که من فقط مچ دستم حرکت بکنه. ما موقعی که پیک میزنیم فقط مچ دستمون حرکت میکنه. پس یک بار دیگه انگشتا جمع میشه به داخل، پیک قرار میگیره در این برآمدگی و شست رو روی پیک قرار میدیم به همین شکل. نکته‌ای که باید بهش توجه بکنید چیه؟ اینه که دوستان پیک ما نباید زیاد بیرون باشه. برای ملودی زدن پیک ما باید نهایتاً به اندازه 1 میلیمتر بیرون باشه یا 1 سانتی متر، 1 سانتی متر بیرون باشه به این شکل. اگر زیاد بیرون باشه پیک ممکنه بین سیم‌ها گیر کنه، ولی اندازه‌ای که باید بیرون باشه همین قدر کافیه. پس این استایل میشه طرز صحیح گرفتن پیک در دست. خب دوستان حالا می‌خوایم بریم یاد بگیریم چطوری با پیک به سیم‌هامون ضربه بزنیم. برای اینکه این کارو انجام بدیم یه نکته رو باید رعایت کنیم. این عضله کف دستمون که الان دارم بهش اشاره می‌کنم رو ما برای اینکه وقتی به 3 تا سیم پایینی می‌خوایم ضربه بزنیم باید این عضله رو بزنیم بین سیم 4 و 5 دقیقاً به این شیوه. پس ما اینجوری مچمون رو نمیچسبونیم، فقط این عضله رو به آرومی قرار میدیم. فشار به سیم ها وارد نمی کنیم، خیلی آروم فقط قرارش میدیم به همین سادگی و برای 3 تا سیم پایینی ضربه میزنیم. حالا برای که بخوایم به سیم سوم ضربه بزنیم یه پله، یعنی میذاریمش بین سیم 4 و 5 همون عضله رو ببینید. برای اینکه به سیم 5 هم ضربه بزنیم میذاریمش روی سیم 6 و در نهایت برای اینکه به سیم 6 ضربه بزنیم این عضله رو تکه میدیم به بدنه سازمون. خب ما با پیک 3 نوع ضربه داریم: ضربه از پایین از بالا به پایین، ضربه از پایین به بالا و ضربه پایین بالا، یا به اصطلاح چنگ هم میگن. پس ما این ضربات رو باید بتونیم روی سیم‌ها اجرا کنیم، یعنی ضربه پایین. ببینید من سیم رو
نمیکنم، من فقط به سیم با آرومی ضربه میزنم. ضربه بالا و ضربه پایین بالا. به این شکل باید به سیمامون ضربه بزنیم. خب دوست من، حالا من یه سوال از تو دارم. ازت میخوام توی کامنت ها برام مزایای سبک پیک استایل نسبت به بقیه سبک‌های گیتار رو برام بنویسی. خب نکته‌ای که بهتون قول دادم اینه. دوستان خیلی‌ها دوست دارن با پیک بتونن به راحتی به سیما ضربه بزنن یا به اصطلاح خیلی سریع‌تر ضربه بزنن. این یه ترفند خیلی خاصه. شما میتونید از انگشت چهارتون استفاده کنید. انگشت چهار تکیه بدی به بدنه همونجوری که مشاهده می‌کنید که من الان تکیه دادم و بعد به سیم ضربه بزنید. اینجوری خیلی راحت‌تر و سریع‌تر میتونید ضرباتتون رو تکرار کنید. توی این ویدیو کامل راجع به پیک، طرز صحیح گرفتنش توی دست و ضربه زدن به سیم‌های گیتار رو کامل بهتون آموزش دادم. یک ویدیو آموزشی کامل بود. امیدوارم شما هم از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. خیلی ممنونم که تا اینجا همراه من بودید. امیدوارم از مطالبی که گفتم استفاده کنید. یه نکته دیگه دوستان، لطفاً ویدیوهای شورت ویدیو کانالم حتما برید ببینید. اونجا هم کلی ویدیو آموزشی رایگان رو براتون قرار دادم.